امروز خواب دیدم. امروز خواب دیدم که مردم. روز اول یک فرشته آمد به من گفت چی میخواهی؟ گفتم آب. گفت بالای آن تپه رفت، آب بخور. وقتی رفتم دیدم یک چشمه بزرگ بود. دل سیر آب خوردم. روز سوم همان فرشته گفت امروز چی میخواهی؟ باز هم گفتم آب. گفت بالای آن تپه رفت، آب بخور. چشمه خورتر شده بود. دل سیر آب خوردم. روز هفتم همان فرشته گفت امروز چی میخواهی؟ باز هم گفتم آب. گفت بالای آن تپه. در حال چشمه خورد و خورتر شده بود، آب خوردم. باز همان فرشته گفت امروز چی میخواهی؟ با جگری سوخته گفتم آب. گفت رفت بالای آن تپه. دیدم قطره مدام در حال ریزش است. برگشتم و به فرشته گفتم برای چی این طور است؟ گفت روز اول همه دوستانت، عشقت و مادرت برات اشک میریختند. روز سوم فقط عشقت، رفیقت و مادرت برات اشک میریختند. روز هفتم فقط عشقت و مادرت برایت اشک ریختند. ولی تا 40 روز فقط مادرت بود که اشک ریخت و همین قطره همیشه در ریزش است. وقتی بیدار شدم پای مادرم را بوسیدم و فهمیدم عشق فقط مادر است و مادر. میگویند که هم خوار و هم شریکان از موی سر زیادند. هم خوار و هم شریکان از موی سر زیادند، اما به روز سختی خالص جای مادر. هیچ کس جای مادر را گرفته نمیتواند. السلام علیکم و رحمت الله.